فرارسیدن روز جهانی کارگر و روز ملی معلم در ایران یادآور فعالیت‌های مستمر کنشگران صنفی برای بهبود وضعیت معیشتی و ارتقاء جایگاه معلمان و کارگران از گذشته تا امروز است و آنان همچنان در تنگنای بی‌عدالتی‌ها با تشکیل اتحادیه‌های مستقل برای نیل به اهداف قانونی و رسیدن به حقوق پایمال شده خود تلاش می‌کنند. احضار، تهدید و زندان هرگز نتوانست آنان را از تلاش‌های بی‌وقفه برای رفع نابرابری‌ها فارغ از جنسیت، قومیت و مذهب و ایجاد آموزش و پرورش رایگان و برابر دور کند. اول ماه می فرصتی برای یادآوری این موضوع است که جهان پیرامون ما به همان اندازه که ندای آزادی سرداده باید شیفته عدالت باشد. در جهان کنونی بسیاری از مردم زحمتکش از ابتدایی ترین حقوق محروم هستند، در حالی که فقر به صورت گسترده و فزاینده در جهان تکثیر شده و بخش بزرگی از ثروت دنیا در انحصار عده‌ای خاص قرار دارد. در چنین شرایطی کارگران برای احقاق حق خود و برهم زدن مناسبات ناموزون و ظالمانه دست از مبارزه نمی کشند و معلمان نیز که الگوی تغییر و عدالت خواهی در هر سرزمینی هستند، برای از میان بردن این همه نابرابری ها در حیطه‌های آموزشی و انسانی به حکم وظیفه معلمانه خیش هر دو روز را گرامی می‌دارند تا تحقق رویای عادلانه تسریع یابد. امید می‌رود تلاش‌های ارزنده و گسترده‌تر شدن آن موجب همبستگی زحمتکشان و پایان یافتن غارت بیشتر ملت‌ها توسط نظام‌های استبدادی شود. در ایران تشکل‌های مستقل صنفی معلمان و کارگران مانند کانون‌های عضو شورای هماهنگی تشکل‌های صنفی معلمان سراسر ایران، سندیکای اتوبوسرانی شرکت واحد تهران، سندیکای نیشکر هفت‌تپه و اتحادیه آزاد کارگران ایران مدت‌هاست توسط حکومت سرکوب می‌شوند و تا کنون صدها معلم و کارگر عضو این تشکل‌ها توسط نهادهای امنیتی مانند وزارت اطلاعات و سپاه پاسداران بازداشت و با اتهاماتی واهی مانند اقدام علیه امنیت کشور در دادگاه‌های فرمایشی محاکمه و سپس زندانی شده‌اند. بدیهی است تلاش‌های این عزیزان زحمتکش امنیت کسانی را به خطر می‌اندازد که در شرایط نابسامان اقتصادی مشغول ثروت‌اندوزی‌اند و در حالی که مردم برای تهیه حداقل‌های معیشتی در رنجند، با گرفتن تصمیمات سیاسی نادرست موجب انزوای بین المللی ایران و فشار مضاعف بر مردم شده اند. این جانب ضمن گرامی داشت روز جهانی کارگر و روز ملی معلم و اعلام همبستگی با زحمتکشان سراسر دنیا از تلاش‌های ارزنده نهادهای حقوق بشری و سازمان‌های بین المللی مستقل همچون سازمان عفو بین الملل امنستی، سازمان جهانی کار ILO، آموزش بین الملل EI و فدراسیون بین المللی اتحادیه‌های کارگری ITUC برای بهبود وضعیت کیفی معیشتی، منزلتی و آموزشی مردم جهان سپاسگزارم و از آنان می‌خواهم که شرایط دشوار معلمان و کارگران ایران را با دقت پیگیری کنند و از جمهوری اسلامی درباره ظلم مضاعف به معلمان و کارگران زندانی توضیح بخواهند. امیدوارم معلمان و کارگران با پیوستن به تشکل‌های صنفی مستقل
جنبش مطالبه گری را در رسیدن به حقوق واقعی و قانونی خود یاری رسانند. 10 اردیبهشت 1401، زندان مرکزی کرج، اسماعیل عبدی.